دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. امروز در خدمتتون هستم با آموزش یک موتیف بسیار جذاب و زیبای دیگه، موتیف همیشه ترند و دوست داشتنی گل آفتابگردون. این موتیف مربع برای من حدود 12 سانتی متر شده، با قلاب شماره 3 میلیون رو بافت زدم و کانوای آکریل تاپ. بسیار جذاب و زیبا، برای هر نوع بافتی شما میتونید از این موتیف زیبا استفاده کنید. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و سابسکرایب هم یادتون نره. برای شروع بافتمون ابتدا با رنگ قهوه‌ای یک حلقه جادویی میزنیم و 3 تا زنجیره میزنیم به عنوان اولین پایه بلند و میایم درون حلقه جادویی شروع به بافت پایه بلند میکنیم. 11 تا پایه بلند میبافیم که با 3 تا زنجیره شروع رجمون بشه 12 تا پایه بلند. 12 تا پایه بلند بافتیم، نخ حلقه رو کشیدیم و بست میزنیم روی سومین زنجیره شروع رج. به این صورت برای شروع رج دوم با همین رنگ ادامه میدم. 3 تا زنجیره میزنم، میام روی همین پایه یک پایه بلند دیگه میبافم. ادامه میدم روی پایه بعد 2 پایه بلند یک جا میبافم و این الگو رو تکرار میکنم. توی این رج ما روی هر کدوم از پایه ها 2 تا پایه بلند بافت میزنیم. توی رج قبل 12 تا پایه بلند داشتیم، توی این رج اون رو تبدیل میکنیم به 24 تا پایه بلند. به آخر رج که رسیدیم 24 تا پایه بلند رو بافت زدیم و بست میزنیم روی اولین پایه بلندی که بافته بودیم و اینجا دیگه نخمون رو کاتش میکنیم به این صورت و میبریم پشت بافت نخ رو و پنهونش میکنیم. برای شروع رج سوم 2 تا پایه‌ای که توی یک پایه بافته شده، پایه اولش لوپ جلویی بافت رو میگیرم و میام اینجا نخ رو وصلش میکنم و در ادامه 2 تا زنجیره میزنم، نخهای اضافه رو هم همراه هم میکنم، میام توی همون پایه یک پایه بلند میبافم. ادامه میدم 2 بار نخ سر قلاب توی همون پایه یک پایه دوبل میبافم. 3 زنجیره میزنم، یک بست میزنم، این 2 تا نخ این پایه رو میگیرم و یک بست میزنم و اون رو تبدیل میکنم به پایه پیکوت. 2 بار نخ سر قلاب همون پایه یک پایه دوبل همونجا، یک پایه بلند 2 زنجیره همونجا، یک پایه بست میزنم. به این ترتیب یک گلبرگ رو بافتم. پایه بعد لوپ جلویی پایه رو میگیرم، یک پایه بست. پایه بعدی لوپ جلویی یک پایه بست، همینجا 2 تا زنجیره میزنم و الگو رو ادامه میدم. ابتدا یک پایه بلند 2 بار نخ سر قلاب همونجا، یک پایه دوبل 3 زنجیره با یک بست تبدیلش میکنم به پایه پیکوت، همونجا یک پایه دوبل ادامه میدم، همونجا یک پایه بلند 2 زنجیره و توی همون فضا یک پایه بست میزنم و بافت رو ادامه میدم. پایه بعدی لوپ جلویی یک پایه بست، پایه بعد لوپ جلویی یک پایه بست 2 زنجیره و به همین ترتیب این الگو رو ادامه میدم. من الان 2 تا گلبرگ رو بافتم. تا پایان رج باید 12 تا از این گلبرگ ها بافته باشیم. به این صورت من 12 تا گلبرگ بافتم. در آخر یک پایه فقط برام باقی میمونه. روی این یک پایه هم یک پایه بست میزنم، میام توی فضای اول که گلبرگ اول رو بافتم هم یک پایه بست میزنم و به این ترتیب رج رو به پایان میرسونم. حالا برای شروع رج پنجم
چهارم میام پشت بافتمون. ببینید ما لوپ جلویی بافت رو پایه رو بافتیم، لوپ پشتیش باقی میمونه. لوپ پشتی رو میگیرم، یک پایه بست هم اینجا میزنم و 4 تا زنجیره میزنم. میام گلبرگ بعدی پشت باف لوپ پشتی همون پایه رو میگیرم، یک پایه بست و 4 زنجیره میزنم. این الگو رو ادامه میدم. گلبرگ بعدی پشت باف لوپ پشتی پایه رو میگیرم، یک پایه بست میزنم، ادامه میدم و 4 تا زنجیره میزنم. به این ترتیب ما یک فضاهایی رو ایجاد میکنیم و اون رو کامل میکنیم. رج رو که به انتها رسوندم، میام روی اولین زنجیره‌ای که داشتم یک پایه بست میزنم و به این ترتیب یک پایه بست، یک زنجیره. اینجا دیگه نخ رو کاتش میکنم. ما باید 12 تا فضای زنجیره‌ای پشت بافتمون داشته باشیم. روی بافتمون هم که 12 تا گلبرگ رو اینجا کامل کردیم. برای شروع رج پنجم با رنگ بعدی بافت رو شروع میکنیم. از یکی از این فضاهای زنجیره‌ای فرقی نمیکنه، قلاب وارد میکنیم و یک نخ میگیریم اینجا و 2 تا زنجیره میزنم. همونجا یک پایه بلند میبافم، 2 بار نخ سر قلاب، همونجا یک پایه دوبل، ادامه میدم، 2 بار نخ سر قلاب، همونجا یک دوبل دیگه. یک مقدار با رج سوم متفاوت هست. پس 2 زنجیره، یک پایه بلند، 2 تا پایه دوبل، ادامه میدم، 3 زنجیره میزنم، 2 تا نخ این پایین رو میگیرم، تبدیلش میکنم به یک پایه بست و پیکوت. 2 بار نخ سر قلاب، حالا یک پایه دوبل میبافم، همونجا یک پایه بلند، 2 زنجیره، توی همون فضا یک پایه بست میزنم. این میشه شکل گلبرگمون. ببینید بین این دوتا قرار میگیره به این صورت. خب و ادامه میدم بافت رو. میام توی فضای زنجیره‌ای بعدی یک پایه بست، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بلند، 2 بار نخ سر قلاب، ادامه میدم، 2 تا پایه دوبل، 3 زنجیره و تبدیلش میکنم با یک بست به پایه پیکوت. ادامه میدم توی همون فضا یک پایه دوبل، یک پایه بلند، 2 زنجیره، همونجا یک پایه بست. با یک بست وارد فضای زنجیره‌ای بعدی میشم، 2 زنجیره و به همین ترتیب این الگو رو تکرارش میکنم. این گلبرگ ها بزرگتر پشت گلبرگ های زرد رنگمون قرار میگیره. باز هم همون 12 تا گلبرگ رو در انتهای رنج باید داشته باشیم. در آخر رنج میایم تو اولین فضایی که گلبرگ اول رو بافتیم هم یک پایه بست میزنیم و رنج رو به اتمام میرسونیم. حالا برای شروع رنج ششم اینجا میام یک زنجیره میزنم دور این پایه، به این صورت، به صورت برجسته از زیر، دور پایه قهوه‌ای. خب به این صورت میگیرم، به پشت بافت میبرم، یک پایه کوتاه میبافم و اینجا 5 تا زنجیره میزنم. ادامه میدم این بافت رو دور پایه بعدی، اینجا به صورت برجسته از پشت یک پایه کوتاه میبافم و 5 تا زنجیره میزنم. اون رو ادامه میدم. یک پایه کوتاه که به صورت برجسته از زیر بافته میشه و 5 تا زنجیره میزنم. به این ترتیب ما باید فضا داشته باشیم و اون رو تکرار میکنیم تا پایان رج. به آخر رج که رسیدم 5 تا زنجیره زدم، روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم یک پایه بست میزنم، یک زنجیره، نخ رو قطع میکنم. در نهایت ما باید 12 تا فضای زنجیره‌ای در پایان رج
داشته باشیم و با رنگ بعدی بافتمون رو ادامه میدیم. برای شروع رج هفتم میایم با رنگ سبز از یکی از فضاهای زنجیره‌ای فرقی نمیکنه وارد میشیم و 3 تا زنجیره میزنیم. به عنوان اولین پایه بلند همونجا یک پایه بلند دیگه میبافیم و دومین پایه بلند که با 3 تا زنجیره میشه 3 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنم، این گوشه بافتم هست، ادامه میدم 3 تا پایه بلند توی همین فضا بافت میزنم. 1 زنجیره میام در فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم. دیگه میخوایم موتیفمون رو تبدیل به مربع کنیم. 1 زنجیره فضای بعدی 3 پایه بلند، 1 زنجیره فضای بعد باز هم میشه گوشه بافتم. پس اینجا 3 پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم، تکرار میکنم همونجا 3 پایه بلند، 1 زنجیره. به این صورت ببینید گوشه بافت 2 تا فضای بعد هر کدوم 3 پایه بلند به فاصله 1 زنجیره و این الگو رو تکرار میکنم. فضای بعد 3 پایه بلند، 1 زنجیره، ادامه میدم. فضای بعد این الگو رو ادامه میدم. 3 تا پایه بلند میبافم، 1 زنجیره میزنم، باز فضای بعد میشه گوشه بافتم. پس توی فضا 3 پایه بلند، 2 زنجیره، 3 پایه بلند و این الگو رو دور تا دور ادامه میدم. به این صورت 1 زنجیره میزنم. ببینید از پشت بافت کامل مشخص هست. من الان 1 2 3 تا گوشه بافتم رو کامل کردم. 2 تا فضای بعد هر کدوم 3 پایه بلند گوشه بافت و به همین ترتیب 1 2 بله 2 تا فضای بعد هر کدوم 3 تا پایه بلند، فضای بعدی میشه گوشه و به همین ترتیب اون رو کامل میکنم. به این ترتیب ببینید دوستان من 4 تا گوشه کار رو دیگه کامل کردم. آخر رنج میام بست میزنم روی سومین زنجیره شروع رنج. میتونیم روی زنجیره دوم هم بست بزنیم، روی پایه بلند دوم. حالا برای رنج بعدی با 2 تا پایه بست وارد فضای زنجیره‌ای میشم. توی گوشه 3 زنجیره به عنوان 1 پایه بلند تکرار میکنم همونجا 2 تا پایه بلند دیگه و الگوی رج قبل رو تکرارش میکنم که الگوی بافت مادر بزرگ است. 3 پایه بلند میبافم و به همین ترتیب ادامه میدم. 1 زنجیره فضای بعد 3 پایه بلند، 1 زنجیره فضای بعد 3 پایه بلند. حالا 3 تا فضا داریم که باید 3 تا پایه بلند توی هر فضا بافت بزنیم. 1 زنجیره میزنم، فضای بعد 3 پایه بلند بافت میزنم، 1 زنجیره به این صورت و فضای بعدی میشه گوشه بافت من که توی این فضا 3 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم و همونجا تکرار میکنم 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. این الگو باید تکرار بشه تا پایان رنج. خب به این صورت این الگو رو ادامه میدم دوستان، کاملش میکنم. برای شروع رنج بعدی و رنج پایانی بافتمون باز هم از گوشه کار نخ رو وصلش میکنیم. این الگویی که بافتیم برای مربع کردن رو باز تکرارش میکنیم. 1 رنج دیگه اون رو ادامه میدم. 3 پایه بلند توی گوشه، 2 زنجیره همونجا 3 پایه بلند میبافم و در ادامه 1 زنجیره میزنم، پایه ها رها میشه، میام در فضای زنجیره بعدی الگو رو ادامه میدم. 3 پایه بلند، 1 زنجیره میزنم،
و توی 3 تا فضای بعد هر کدوم 3 پایه بلند به فاصله 1 زنجیره توی گوشه بافت گوشه رو تکرار میکنم و اون رو کامله. این صورت دوستان من این موتیف بسیار زیبا جذاب رو به اتمام رسوندم. امیدوارم که از بافت این موتیف فوق‌العاده جذاب لذت ببرید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.